الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو می کنم و اینکه لحظه هاتون پر از خیر و سعادت باشه. امروز هم بخش دیگری رو من یادم رفته بود در مورد خطاهایی که در نماز هست رو نگفته بودم. من این خطاها رو یک بار دیگر یا چیزهایی که جدیدن رو به اون اضافه میکنم و تذکر میدم به اینکه این خطاهای رایجی که خیلی از مسلمان ها انجام میدن نباید این کار رو انجام بدیم. اگه ما میخوایم نمازمون، عبادتمون یک عبادت درست و حسابی باشه، یک عبادتی که طبق سنت پیامبر اکرم علیه السلام باشه، باید دوری کنیم از این اخطاء و اشتباهاتی که وجود داره. یکی از این خطاها مشغول شدن در نمازه. خیلی وقتا هست که ما مشغول میشیم تو نمازمون، به چیزهای مختلفی مشغول میشیم، به لهو و لعب، به دنیا، به تجارت، به همسر، به بدتر از همه بعضی مواقع است که بعضی از انسانها در ذهنشون گناهایی رو که کردن اظهار میکنند یا چیزهایی که همیشه بهش فکر میکنند در وقت نماز هم میاد سراغشون. علاج این کار هم این است که در غیر نماز به گناه فکر نکنید. در غیر نماز تدبیرتون گناه نباشه، تدبیرتون خیر باشه، تا در نمازتون هم فکرتون در مسائل خیر متمرکز باشه. اون کسی که در غیر نماز داره فکر به گناه و معصیت و کارهای بد میکنه، در نمازش هم همون فکرها میاد سراغش. ولی وقتی که همه افکار ما در طول روزمون مسائل دنیوی باشه، در داخل نماز هم همونه. اگه در طول روزمون همه ذکر و فکر ما شهوت هامون باشه، در داخل نمازمون همون شهوت ها میاد. خیلی ها در داخل نمازشون مسائل جنسی میاد، خیلی ها در داخل نمازشون کفر میاد، معصیت میاد و خیلی چیزهای دیگری که نباید بیاد سراغمون. و حالا این مسائلی که وسوسه میاره، این یه بخش دیگه چیزایی که خودمون رو بهش مشغول میکنیم. یعنی میتونیم این کار رو نکنیم، میتونیم مشغول نباشیم به اون کارها، ذهنمون مشغول نباشه ولی مشغول میکنیم. و اون هم میگه اگر انسان در داخل نمازش مشغول بود، میگه هو دلیل ایثار ایثار الدنیا علی الاخره، میگه این دلیل، نشانه اهمیت دادن دنیا بر آخرت. یعنی نشانه اینه که دنیا برات خیلی درجه اوله، آخرت رو فراموش کردی. به خاطر همینه. و همچنین میفرماید و طاعت الهوى والانشغال عن طاعت الله، پیروی کردن از هوای نفس و مشغول شدن از طاعت الهی به طاعت غیر خدا. و همچنین لهو عن ذکر الله هست که خداوند که در قرآن کریم به این هم اشاره کرده، یا ایها الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله و من یفعل ذلك فاولئک هم الخاسرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، شما را مشغول نگرداند، لا تلهکم اموالکم و اولادکم عن ذکر الله، اموال و اولاد شما را از ذکر و یاد خداوند دور نکند و مشغول نسازد. خیلی مواقع است که ما ذهنمون در نمازمون مشغول اولادمون و مشغول اموالمون هست، حالا شهوات دیگه بماند. بعضی وقتا در داخل نمازمون به دیگران فحش میدیم، در داخل نمازمون به دیگران بدی میکنیم، توطئه میکنیم برای دیگران، مشغول شهوترانی های دیگه هستیم، فکرمون به شهوات دیگه میره، فکرمون به تجاوز و تعدی به حقوق دیگران میره. در داخل نمازمون داریم توطئه میکنیم، در داخل نمازمون داریم تجارت میکنیم، داریم به اولادمون فکر میکنیم. تنها چیزی که تو ذهنمون نیست در نماز ذکر خداست، در حالی که اقیم الصلاة لذکری، خداوند فرمود نماز رو برای یاد من بخونید، ولی ما تنها چیزی که به یادش نیستیم خداست. و این بسیار بسیار وضعیت خطرناکی است و از جمله خطاهای رایجی که مسلمانان درش میفتن. بعد خدا میگه و من یفعل ذلک، هر کسی که این گونه این کارو بکنه، بعد میفرماید فاولئک هم الخاسرون، اونها کسانی هستند که زیانبارند، خسارتمندند، ضرر کردند. یا در مورد اهل ایمان خداوند میفرماید مؤمنین چه کسانی هستند؟ میفرماید رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله، کسانی هستند که تجارتشون و بیع و شراشون اونها رو مشغول نمیکنه از ذکر خدا. یعنی چی اینجا؟ و اقام الصلاة، از ذکر خدا و اقامه نماز اونها رو مشغول نمیکنه. دو تا چیزه، یکی اینکه مشغول
تجارت و لهو و لعب و یکی تجارت، یکی بازی و سرگرمیه، مسابقه فوتباله، دیدن سریال و فیلمه، نشستن با اهل و عیال و شوخی کردن و رفتن بیرون با دوستانه. همه اینها باعث میشه که یاد خدا را فراموش کنیم یا کاری کنیم که داره اقامه نماز میشه، نماز باید بخونیم سر وقت اما مشغول دیدن سریالیم، نماز رو باید بخونیم اما مشغول دیدن فوتبالیم، نماز رو باید بخونیم اما مشغول بازی و سرگرمی هستیم. این بهش میگن لهو. خب به اینها که مشغولیم نماز رو فراموش کردیم، نشانه اینه که آخرت رو و خدا رو و ذکر خدا رو فراموش کردیم. از اوصاف اهل ایمان اینه که لا تلهیهم تجاره ولا بیع عن ذکر الله، تجارت و بیع و شراء اونها رو مشغول نمیکنه از ذکر خدا. این یک شکل ظاهریش که با تجارت کردن نمازش فوت میشه. شما داستان حضرت سلیمان، حضرت سلیمان فرمود انی احببت الخیر عن ذکر ربی. حضرت سلیمان اسب رو بسیار دوست داشت، اسب‌های خیلی قشنگی داشت و این اسب‌ها رو گفت که بیارید، می آوردن و دست به یالشون میکشید و اونها رو نوازش میکرد و خیلی قشنگ بودن این اسب‌ها، اسب‌های اصیلی بودن که امروز وقتی که نگاهشون میگین دیدنشون هم لذت بخش حقیقتا. ولی خب حضرت داوود اینا رو دوست داشت و تعدادی بودن، می آوردن و حضرت داوود نگاهشون میکرد و دست به یالشون میکشید و اونها رو نوازش میکرد و لذت میبرد از این کار. فرمود ردوها علی فتفق مسحا بالسوق والاعناق، گفت که برشون گردن یه بار دیگه ببینمشون. میگهش مشغول شد فتفق مسحا بالسوق والاعناق، اونا رو برگردان، دست میکشید به پاهاشون و دست میکشید به گردن و یال اسب. میگه بعد اینکه اینجوری شد، بعضی از روایات میگن نماز تأخیر شد، نمازش کمی تأخیر شد و گفت که دستور داد که همه رو ذبح کنن و استغفار کرد. میگه حب اینها باعث شد که من مشغول بشم از ذکر خدا. این یکی. بل اما روایت درست این هست که منظورش اینه که اینها حب اینها اینقدر زیاد بود نکنه جای حب ذکر خدا رو بگیره، اینها رو دور کرد از خودش و دیگه استغفار کرد از این کار. بلکه نشانه این هست که ما باید مواظب باشیم. حب دنیا، حب مال دنیا، همسر، فرزند، شهوات دیگه دنیا، همه، چه شهوت‌های حلال چه شهوت‌های حرام. شهوت حرام خطرش بیشتره، شهوت حلال هم اگر باعث بشه ما خدا رو از یاد ببریم، باعث بشه نماز رو فراموش کنیم و نشستن با اهل و عیال بسیار خوش باشه که ما دیگه یادمون بره نماز بخونیم، این مکروه، همونطوری که گناه و معصیت هم مکروه. درسته گناه اون چندین برابر از این هست، ولی به هر حال این هم وقتی که مانع از ذکر خدا و مشغول شدن از ذکر خدا بشه همین گونه است. در حدیثی از ام المؤمنین عایشه روایت شده است که فرمود رسول الله علیه السلام با ما بود، یعنی در جمع ما نشسته بود، جمع خانواده، و مشغول حدیث و حرف زدن بودیم. همین که وقت نماز میشد یا همین که اذان گفته میشد بلند میشد و میرفت بدون اینکه گویی اینکه اصلا ما رو نمیشناسه. یعنی نماز اینقدر براش مهم بود که همه حرف و حدیث ها رو قطع میکرد، همه حرف و حدیث ها رو قطع میکرد و میرفت به طرف مسجد که نماز بخونه. و اینه که نماز اصله. وقتی که ما نمازامون رو مشغول میشیم از نمازامون به مسائل دیگری که در دنیا وجود داره، یعنی حقیقتی که وجود داره اینه که خیلی از خیرها و برکتها و فضیلتها رو از دست دادیم و مشغول شدیم به این دنیا. و این دلیل بر اهمیت امور دنیوی در دل ما، جایگاه اونها در دل ما هست، دغدغه های ما. آیا دغدغه ما ذکر خداست؟ آیا دغدغه ما نمازه؟ آیا دغدغه ما حرف زدن با خداوند و مناجات با پروردگاره؟ یا دغدغه ما لباس و خوردن و آشامیدن و لهو و لعب های دیگری که در دنیا وجود داره، کسب مال بیشتری که وجود داره؟ من نمیگم که نباید به اینها بپردازیم، بلکه باید بپردازیم، اما باید حتما این دوها را از هم جدا کنیم. باید ذکر خدا و نماز بالاتر از همه اینها باشه. کاری کنیم، تمرین کنیم که نماز خوندنمون، عبادتمون، ذکر و راز و نیازمون، تسبیحاتمون مقدم باشه
بر اینها. یعنی اینقدر برامون شیرین باشه صحبت کردن با خداوند و نماز خوندن و ذکر و راز و نیاز کردن که شیرینی مال دنیا، شیرینی محبت اهل و عیال، شیرینی محبت همسران، شیرینی محبت داشتن هر کدوم از این شهوات مباحی که وجود داره نباید به اندازه درجه شیرینی عبادت و نماز و ذکر و یاد خداوند باشه. به خاطر همین که اذان رو شنیدیم، همین که ندای برای نماز رو شنیدیم، همه اینها رو کنار بذاریم، دغدغه اولمون نمازمون باشه. خیلی از گذشتگان ما در روز هر وقتی که هنوز نماز نرسیده، هنوز اذان نگفته، مرتب به ساعتشون نگاه میکردن که نماز شده یا نشده، نماز نخوندیم و مرتب این رو میگفتند و این دلیل صلاح و تقواشون بود. اما کسی دیگه ای همیشه به فکر شکمش هست، هر لحظه نگاه میکنه میگه غذا نخوردیم، میگه بازی نکردیم و در فکرش هست که شهوت‌های دیگه‌ای که وجود داره، هیچ چیزی دیگری دغدغه اون نیست. مرتب دم به ساعت میپرسه غذا نخوردیم، یا هوس‌ها و شهوت‌های دیگری که وجود داره و این دلیل بر دغدغه‌های آدم ما. دغدغه‌هامون چقدر هست؟ به خاطر همین یکی از خطاهای رایج مشغول شدن از نماز، از وقت نماز، از ادای نماز، از نماز جماعت، از جواب دادن به اذان، از جواب دادن به نمازت هست و این دلیل بر انشغال هست و نباید این گونه باشه. باید حتما این خطا رو ترک کنیم. خیلی از همه مسائل دیگه مهمترین موضوع همین هست و صفت اهل ایمان اینه لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. و اما در مورد نکوهش صحابه، وقتی که پیامبر داشت خطبه میخوند و اذا رأوا تجارتا او لهوا انفضوا الیها و ترکوک قائما، خداوند اونها را به شکل توبیخی گفت. وقتی که پیامبر داشت خطبه میخوند گفت که همین که تجارتی رو دیدن و له و لعبی رو دیدن، تو رو رها کردند و رفتند به سراغ اون له و لعب و اون تجارت. تعدادی این گونه رفتند و این هم به خاطر اینکه آگاهیشون در دین اون زمان، اون تعداد تازه ایمان آورده، کم بود. و هر فعلی که ما رو مشغول میکنه از نماز یا از اینکه از تنبلی کنیم و سر وقت ادا نکنیم، مانند شب زنده‌داری های طولانی، نشستن های طولانی شب برای دیدن فیلم و سریال یا برای حرف زدن، یا امروزه دیگه چت کردن و راه های تواصل اجتماعی و صحبت های دیگه. حالا گناهش که هیچی، حلالش هم اگه زیاده روی کنید و شب بیدار بمونید که نماز فجرتون فوت بشه، این از جمله منکرات، باید اون رو تعطیل کنید و به نماز و عبادتتون بپردازید. چون که وسائلی که حرامه حکم حرمت نتایج رو میده. ترک نماز، فوت شدن نماز از شما، مخصوصا نماز فجر، حرامه. پس هر وسیله‌ای که شما رو وادار میکنه به دچار شدن به این حرام، اون وسیله هم حرامه. مثلا شب نخوابی برای این موضوع، برای موضوعهای مختلف به درد نخور نخوابی، اون شب نخوابیدنت هم حرام میشه. چرا؟ چون نمازت ترک میشه و چون ترک نماز هم حرامه، پس در نتیجه اون وسائل هم حکم حرمت رو میگیره. والله یهدی الی سبیل الرشاد. و یکی دیگه از قضایی که وجود داره، قبلا بهش اشاره کردم، چشم بستن هست در وقت نماز. ببینید این که چشم رو میبندی، من میخوام دو تا نقطه رو اشاره کنم. یکی اینکه اولا بعضی از اهل علم میگن اگه وقت نماز چشم ببندی مکروهه، از جمله امام احمد میگه. اما برخی دیگه میگن اگر چشم بستن باعث میشه که شما خشوعتون بیشتر باشه، خضوعتون بیشتر باشه و باعث میشه جلوی مشغول شدن شما رو بگیره، یعنی اگه چشمتون باز باشه امکان داره ذهنتون به چیزهای اطرافتون مشغول باشه، در اون حالت میگن نه تنها مکروه نیست بلکه چون کمک میکنه به خشوع مستحبه. بعضی از اهل علم میگن گرچه دلیلی بر استحباب وجود نداره، ولی اگه میدونید کمکتون میکنه به اینکه چشمتون بسته باشه، ایراد و اشکالی درش نیست. همونطوری که ابن قیم میگه این یکی از مسائل و خطاهای رایجی است که وجود داره. بعضی عادت کردن به اینکه فکر میکنن چشم بستن جزء نمازه. نه، چشم بسته نماز خوندن جزء نماز نیست، جزء سنت نیست. نباید اون رو جزء سنت بدونی، نباید اون رو جزء آداب نماز بدونی، ولی اگه چشم بسته نماز خوندی نمازت باطل نیست. به این رو به خوبی باید بدونیم که نمازمون اگه این گونه بخونیم باطل نیست. موضوع دیگری که در نماز وجود داره
خوردن و آشامیدن و خنده هست. کمتر دیده میشه کسی داخل نماز چیزی رو بخوره، مگه اینکه والا یادش رفته باشه کسی، و کمتر کسی دیده میشه که چیزی رو بیاشامه. اما خندیدن در نماز زیاده. خیلی ها هستند که همونطور که عرض کردم چون حواسشون به نماز نیست، حواسشون به همه اطرافشون هست. اگر اتفاقی برای اطرافشون بیفته، آدمایی که نزدیکشون هستند، حتی حیواناتی که اطرافشون هستند، اگر مرتکب خطایی شدن، اینا شروع میکنن به خنده کردن. داخل نمازشون میخندن و خندیدن داخل نماز رو باطل میکنه و این خطای رایجی است که متاسفانه وجود داره. و ابن المنذر میگه اجمع اهل العلم على ان المصلي ممنوع من الاكل والشرب واجمع كل من يحفظ عنه اهل العلم على ان من اكل او شرب في صلاة الفرض عامدا ان عليه الاعاده. کسی که بخواد در نمازش بخوره یا بیاشامه یا بخنده، حتی خنده‌ای که مخل به نماز باشه، اینها نماز رو باطل میکنه و باید حتما ابن المنذر نقل اجماع کرده که بطلان الصلاة بالضحك، باطل شدن نماز به خنده. گفتن خنده به معنی تبسم نیست، خنده‌ای که خنده باشه در نتیجه نمازش باطله، باید حتما اعاده کنه نمازش رو. و این صورت یکی از من یک خطای دیگری رو بگم از خطاهای رایج، اونم این که از خطاهای رایج با صدای بلند نماز خوندن که بغل دستیت رو مشغول کنی. هیچ وقت صداتون رو بلند نکنید به نماز خوندن. وقتی که نماز میخونی، نماز تو اینقدر بخون خودت با آسته بشنوی، ولی مزاحم بغل دستیت نشی. مزاحم شدن بغل دستی خطای رایجی است. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.